تمام دوستان را بسیار بسیار سلام عرض منم. یه وقت در حیدرآباد رانی باغ آمدم که دزی دوست خو اینا هستن بادشاه خان شر تاجدار دیگه چیزی شندم در اونجاست. امروز در صدقه سر تاجدار من بله گاز ششتم. بسیار یه وقت در بلندی هستیم و دیگه ای شارع کلان که است و هر چیز تقریبا ارزان هم است. 30 روپیه انتری بوده که مو از دروازهش پیش آمدی. بس تیکیت نزی گاز ازی که است فی آدم 100 روپیه. دیگه بالکل مناسب است. بسیار خوب گاز است اینجا. بسیار خوب سیستم است. مردم رش و کش توغ میتونین شما. یه وقت مو بالکل در پیک است دیگه. در بلندترین مقام ازی گاز یعنی آدما را در تا سیل میتونین که در انتظار است که واری از نام بایا دوستا اینر سیل کنین شما. بسیار زبردست در صدقه سر تاجدار امروز مم دیگه در بله گاز ششتم. بس که از مخاطی دوست مم است بادشاه خان شر. بسیار زبردست اینجا اشیاء خوردنوش هم در وافر مقدار ملاو میشه آدم را. از کویتا که هر چقدر قوم از مو نفراده هایشی برای چکر ماین در کراچی یا برای علاج مایا و نا حیدرآباد هم لازمی چکر دین. قدمگاه مولا علی رانی باغ علاوه ازی بسیار مقامات تفریحی داره. بس اونجی که است شما چکر زده خود خورا فرش میتونین. کم اعصابی تناو که در کویتا مو مردم را ملاو میشه یا قصدن یا از ناغلطی و اعصابی تناو موم در اینجا دور شده میتونه. مردم خوش و خرم خاص کر بچای ریزه بسیار خوش است در اینجا. شما انتوغ میتونین. باز گاز از مو بسیار بال رفته رایه. دوستا یک حقیقت است و ی تجربه خود مم است. اگر زندگی را دوره مردم کده تیر کدی سوای پریشانی سوای غم سوای خونجگیری برای تو یه چیز نمومنه. چرا که مردم آدم را خوش دیدن نمیتونه. بخیلی مونه. یک دوست است 1000 دشمن است. در شکل دوست دشمن است که ترقی است و خوشحالی است و برداشت نمیتونه. زندگی را از مرزی از خود تیر کنین. از کس مشوره کده تیر نکنین. ایر سوچ نکن چیز در نظر مردم چیز خوب معلوم میشه چیز بد معلوم میشه. خود تو صرف فکر خود کنو که برای از ما چیز خوب است و نمو کار را انجام بدی. ها منکلی عمل تو یگو معاشرتی برایی نباشه. نقصان د اطفال نباشه. نقصان د جوانان نباشه. نقصان د سیاسره د ناموس نباشه. دیگه او کار انجام بدین. عیب نیست انشالله. خود خوشحال بینین. چرا که خوشحالی یک لمحه شی د کروڑا روپیه میارزه. تاجدار هم دیگه ای تیم دیگه دیگه خانیش ششته. چرا که ما برای صرف 2 نفر سیٹ داره که 2 آدم ششته میتونه. بس ما که دوست ششتم تاجدار گفتم بس قسمت تو یگو هم عمر تو شاید باید تو که دزو بندار کنو. ما که دوست خو بندار منم دیگه. اینی است زندگی دوستا. انجوای کنین خوشحال باشین. تاجدار پیدا کردم از مو یک کیبین پیشتر شده. باز بسیار د بلند مقام اور ده
شور خورده راییه درو گاز زمو اینه بسیار زبردست. تشکر شما که ویدیو را توخ کردین، لایک کنین، سبسکرایب کنین چینل از مرا، دوستای خم بگین، فیملی ممبران خور بگین. از یک لایک و سبسکرایب شما ما پورا کلان کامیابی خیال منم. بسیار تشکر. خدا حافظ.